سلام عرض شد به همه همراهی عزیز. خیلی خوش اومدید به این ویدیو. خیلی ممنونم که کانال من رو دنبال میکنید و این ویدیو رو برای دیدن انتخاب کردید. امروز به منطقه غرب تهران اومدیم، به دریاچه چیتگر، یه جای خیلی باحال که توی اولین روزهای تابستون 1402 اومدیم تا از حال و هوای این منطقه با هم یه ویدئویی بگیریم. خوشحال میشم که تا انتهای این ویدیو منو همراهی کنید و با شیر کردن این ویدیو، لایک کردن این ویدیو از من حمایت بیشتری انجام بدید. در ابتدا یه چرخی دور و بر دریاچه میزنیم، جایی که الان برای پیاده روی خیلی خوب و مناسبه، حال هوای خوبی داره. و بعد هم به باملند، مرکز خریدی که توی این منطقه هست، یه سر میزنیم و خیلی خوشحال میشم که تا انتهای این ویدیو همراه من باشید. الان که این ویدیو رو دارم براتون میگیرم ساعت 8:30 شبه و به دلیلی که تابستونه و هوا گرمه، این تایم رو افراد برای بازدید از این مکان انتخاب کردن. به دلیل ظرفیت خوبی که این مجموعه و این بخش از تهران داره، دریاچه چیتگر، خیلی افراد اینجا رو برای دوچرخه سواری انتخاب میکنن، خیلی افراد برای پیاده روی این مکان رو انتخاب میکنن، خیلی افراد برای کافه گردی، رستوران و خرید. رو همین حساب اگر که این منطقه رو برای بازدید انتخاب نکردید، خیلی خوبه که به این منطقه سری بزنید. خوشحال میشم که اگر نظری در رابطه با این ویدیو دارید برامون کامنت بکنید و اگر جای خاصی رو مد نظرتون هست که ویدیو ازش تهیه بکنیم توی کامنت ها ذکر بکنید تا مسیر و مقصد بعدی من برای تهیه ویدیوهای مورد علاقه شما باشه.
Gracias.